انا دست چپش سانسورشو خیلی حد بکنم. اینجا وایستاده ما شما بگید
شما نگاه خانم انا دست چپش 190 الواقعی چه داره میگم انسی زنگ زده بود به تو امروز زنگ زده به میترا زنگ زد میترا کجایی و میخوام Ja, mach was.
بعد اینکه زرهش بیفته بال اصلی ناسنج رو بیفته به بابا